Hello, my name is Hassan. Welcome to my channel. Let's go. کدومتون ببینیم؟ Don't forget to hit that like button and subscribe for more. اوبرم هم به هم نیست. دست جواب نداده. نده. ببین ساعت چند میگه؟ یا 6 کیلو سوپرمارکت ببینم. پختم از گرما پس چی میدیم میگه؟ اگه
شوره میگیره دورم از تو و دنیای تو راحت باش هیچ کس نمیاد جای تو دلشوره دارم من واسه فردای تو به قول میدم سخت نیست واقعا برای تو راحت باش دورم از تو و دنیای تو راحت باش هیچ کس نمیاد جای تو دلشوره دارم من واسه فردای تو Dia proximana por Boromshin moyana Boromshin Akbar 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 nereye? حالك اشرت لك شهید شهید انی شهید